عاقبت بدش اینه که زنده دستگیر بشه. عاقبت علی خامنه‌ای نه فقط بد بلکه بسیار بد خواهد بود. بیژن کیان که برخلاف بسیاری از تحلیلگران سیاسی از دل نهادهای حاکمیتی و امنیتی ایالات متحده بیرون آمده است، از معدود ایرانیانی است که توانسته در بالاترین سطوح دولتی آمریکا، یعنی با تایید مستقیم سنای ایالات متحده، صاحب منصب شود. زمانی که دونالد ترامپ در سال 2016 پیروز شد، بیژن کیان به عنوان یکی از اعضای کلیدی تیم انتقال قدرت انتخاب شد و سمت قائم مقام تیم اطلاعات و امنیت دولت انتقالی ترامپ را داشت. وظیفه او بسیار حساس بود: مسئولیت بررسی و سازماندهی در دفتر مدیر اطلاعات ملی، نهادی که بر تمامی 17 سازمان اطلاعاتی آمریکا از جمله CIA و FBI نظارت دارد. او تاکید می‌کند که تقریباً هیچ سناریویی وجود ندارد که بتوان آن را پایانی خوب برای علی خامنه‌ای نامید. با این حال، برای توضیح شدت فاجعه، سناریوها را در قالب یک طیف مقایسه می‌کند. به گفته کیان، اگر بخواهیم از میان گزینه‌های موجود بهترین بدها را انتخاب کنیم، تصویری شبیه آخرین لحظات یحیی سنوار است. مردی شکست خورده، نشسته بر ویرانه‌ها، منزوی و بی‌قدرت، در حالی که تنها حرکت نمادینی که برایش باقی مانده، پرتاب یک چوب است. این تصویر نه از پیروزی، بلکه از فروپاشی کامل هیبت حکایت می‌کند. پایانی که در آن اسطوره قدرت پیش از مرگ کاملاً فرو می‌ریزد. اما از نظر کیان، دردناکترین و در عین حال انسانی‌ترین تنبیه برای کسی با این حجم از غرور و دستگیری زنده و قرار گرفتن در برابر دادگاه است. او می‌گوید عذابی که خامنه‌ای در یک محاکمه علنی خواهد کشید از هر مجازاتی سنگین‌تر است. اینکه مردی که خود را سایه خدا، صاحب حقیقت مطلق و فراتر از پاسخگویی می‌دانست، ناگهان مجبور شود در برابر مردم توضیح دهد که این حجم از جنایت چگونه و چرا رخ داده است. در این سناریو مسئله فقط حکم نهایی نیست، خرد شدن شخصیت و فرو ریختن توهم علی خامنه‌ای است که خود مجازات اصلی او محسوب می‌شود. حتی این احتمال نیز وجود دارد که یکی از نزدیکترین افرادی که در کنار خامنه‌ای قرار دارد و حتی تصور نمی‌کند خطری برای او داشته باشد، خود بتواند چنین خطری را ایجاد کند. کیان سپس به سناریوهای خفتبار تاریخی اشاره می‌کند. قبل از دیدن ادامه ویدیو ممنون میشم جهت مقابله با سایبری‌ها همین الان ویدیو رو لایک کنید. عاقبتش میخواید من خیلی دراماتیک‌تر براتون بگم؟ یادتونه وقتی که صدام رو از اون حفره بیرون می آوردن؟ میدونید یه سرباز آمریکایی، سرباز ساده آمریکایی، البته با افتخار، این پرقدرت‌ترین مرد رو از یک سوراخ در خاک مملکت خودش بیرون میکشید. خفتش رو در نظر بگیرید. یا اون لحظه‌ای که معمر قذافی رو از لوله فاضلاب بیرون کشیدن. من فکر میکنم آقای خامنه‌ای اگر محاکمه بشه اعتراف بکنه به جنایات خودش، اون وقت در اون محاکمه اون تنبیهی که براش تعیین میکنند بسیار به جا خواهد بود مسلما. ولی نمیدونم، میخواستم بگم دادگاه عادلانه، ولی میخوام بگم که آیا واقعا دفاعی داره بکنه این مرد از جنایاتی که مرتکب شده. او تأکید می‌کند که در این تصاویر مسئله مرگ نیست. مسئله تحقیر مطلق قدرتی است که زمانی شکست ناپذیر تصور می‌شد. از نگاه او چنین پایانی برای خامنه‌ای کاملاً محتمل است. پایانی که در آن فاصله میان ادعای خدایی و واقعیت انسانی به شکلی عریان آشکار می شود. سناریوی دیگر فرار است، اما کیان این گزینه را نیز بیشتر یک توهم می داند تا راه نجات. او به تجربه نیکولاس مادورو اشاره می کند که حتی در لحظه فرار فهرستی 200 نفره از همراهان خود می خواست. با این حال کیان می‌پرسد آیا سردارانی که امروز با مدال‌های پر از زرق و برق از خامنه‌ای دفاع می‌کنند واقعاً جزو آن فهرست خواهند بود؟
پاسخ او روشن است. اکثر آنها تنها خواهند ماند، اسیر این توهم که جزو خواص هستند، در حالی که در لحظه سقوط هیچ کس برای نجاتشان باز نخواهد گشت. مردم اینا رو شناسایی میکنن. میدونید من فکر میکنم اینا از جانشو گذاشتن. کسانی که امروز به روی مردم اسلحه میکشن یا باتون میکشن از جان خودشون گذاشتن. مردم اینا رحم نخواهند کرد. امروز همه تصاویر، همه فیلم ها، همه اسناد نزد مردم هست. در بخش بعدی کیان وارد ساختار نظامی می شود و تصویری کاملا متفاوت از آنچه رسانه ها نشان می دهند ارائه می کند. به باور او، کنترل اوضاع عملاً از دست سپاه خارج شده است. ارتش، سپاه و واحدهای درونی دائما یکدیگر را زیر نظر دارند. بی‌اعتمادی ساختار را از درون پوسانده. آنچه امروز به عنوان قدرت دیده می شود، صرفاً نمایشی موقت است. نمایشی که با باتوم و اسلحه در خیابان حفظ شده، نه با مشروعیت. او صریح می گوید، نیروهایی که امروز علیه مردم سلاح می کشند، عملاً از جان خود گذشتند. زیرا مردم ایران رحم نخواهند کرد. تمام تصاویر، اسناد و شواهد نزد مردم باقی مانده و فراموش نخواهد شد. قدرت مردم بی‌نهایت وقتی که قدرت خودشون رو بشناسن. وقتی که اون عامل ترس رو بهش بتونن غلبه کنن. یکی از صریح‌ترین پیام‌های کیان خطاب به نیروهای مسلح است. رهبر شما دیگر وجود ندارد. شما به طنابی آویزان شده اید که به جایی وصل نیست و به زودی رها خواهد شد. او از آنها نمی‌خواهد کودتا کنند، بلکه تنها یک چیز می‌خواهد. پیش از آن که دیر شود، به مردم اطمینان دهند که روبروی آنها نخواهند ایستاد و از توهم خاص بودن خارج شوند. در جمع‌بندی کیان تأکید می‌کند که قدرت واقعی نه در سلاح است، نه در لباس نظامی و نه در نمایش رسانه‌ای، بلکه در مردمی است که اگر بر ترس خود غلبه کنند، قدرتی بی‌نهایت خواهند داشت. از نگاه او، بسیاری از سناریوهایی که امروز غیر ممکن به نظر می رسند، در لحظه فروپاشی می توانند به شکلی غیر منتظره و خارق العاده رقم بخورند. خواهش می کنیم به خاطر فرزندان شریف و شجاع ایران که امروز کنارمان نیستند، در شبکه ایکس یا همون توییتر سابق زیر پست‌های سیاستمداران غربی و در یوتیوب زیر ویدیوهای رسانه‌های معتبر بین‌المللی کامنت انگلیسی بگذارید و مستقیما از آنها بخواهید از مردم ایران حمایت عملی و نظامی کنند. امروز سکوت یعنی کمک به جمهوری اسلامی. تا قبل از اینکه دیر شود، صدای فرزندان ایران زمین باشید. پاینده ایران، جاوید شاه. ما پیروزیم.